سلام و عرض ادب. امیدوارم که حالت خوب باشه رفیق. امیدوارم هر کجا که هستی لبت خندون باشه. داشتم به این فکر میکردم که مثلا در گذشته چند صد سال پیش فلان ثروتمند چجوری ممکن بود فکر کنه که تمام ثروتش ممکنه توی یه دونه کارت کوچیک تو جیبش باشه. در گذشته مثلا مردم چجوری میتونستن تصور کنن که ممکنه آب خنک رو بتونن بنوشن از طریق مثلا یه دستگاهی مثلا به اسم آب سرد کن. چجوری ممکنه مثلا بتونن زیر یه وسیله، یه جعبه جادویی مثلا به اسم اسپیلت هوای خنک رو توی اون گرما تجربه کنن. اینو برای این گفتم که امروزه ما داریم گذشته رو، آرزوهای گذشته رو داریم زندگی میکنیم. از کجا معلوم؟ همین شرایطی که تو امروز داری، همین چه میدونم ماشین ایرانی که شاید داشته باشی، همین زن، بچه، پارتنری که تو زندگیت هست، همین شرایط کاری، از کجا معلوم که این آرزوی 10 سال پیش تو نبوده باشه و تو ازش غافلی، اونم فقط به این دلیل که عادی شده باشه. در نتیجه از خود خدا میخوام به هممون کمک کنه که قدردون باشیم، یادمون نره چه چیزهایی در دست داریم. از خدا میخوام کمکمون کنه که جزو اون دسته از افرادی نباشیم که بعد از اینکه چیزی رو از دست دادیم بخوایم قدرشو بدونیم. الهی آمین. میریم برای پیام امروز. ببینیم کائنات در قامت کلام حافظ امروز چجوری میخواد ما رو راهنمایی کنه. در نتیجه چند ثانیه سکوت میکنم تا بتونی تمرکز کنی. خب اگر آماده ای بشنویم غزل امروزمون. صلاح از ما چه می جویی که مستان را صلا گفتیم، به دور نرگس مستت سلامت را دعا گفتیم. در میخانه ام بگشا که هیچ از خانقه نگشود، گرت باور بود ورنه سخن این بود و ما گفتیم. من از چشم تو ای ساقی خراب افتاده ام، لیکن بلایی که از حبیب آید هزارش مرحبا گفتیم. اگر بر من نبخشایی پشیمانی خوری آخر، به خاطر دار این معنی که در خدمت کجا گفتیم. قدت گفتم که شمشاد است، بس خجلت به بار آورد، که این نسبت چرا کردیم و این بهتان چرا گفتیم. جگر چون نافعم خون گشت که زینم نمی باید، جزای آن که با زلفت سخن از چین خطا گفتیم. تو آتش گشته ای حافظ ولی با یار در نگرفت، ز بد عهدی گلگویی حکایت با صبا گفتیم. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این 7 بیتی از حافظ شیرازی. غزل 370 حافظ یکم رنگ نارضایتی داره و یکمی لحنش تنده دیگه. حافظ ظاهرا اینم خطاب به شاه شجاعه و بعد از ملاقاتی که باهاش داشته و اون ملاقات بی نتیجه بوده از نظر حافظ سروده شده و حافظ نارضایتی خودشو اینجوری داره نشون میده. اینجوری میگه که در میخانه ام بگشا که هیچ از خانقاه نگشود، گرت باور بود ورنه سخن این بود و ما گفتیم. میگه که در میکده ها رو باز کنید، چون که توی عبادت ها هیچ گری از کار من باز نشد. میگه این عین واقعیته. اون چیزی که باید انتظارشو میداشتم توی خانقاه برای من رقم بخوره رقم نخورد. میگه حالا از ما گفتن، لپ کلام همینه که دارم میگم و دارم با تو در میونش میذارم.
اگر بر من نبخشایی پشیمانی خوری آخر، به خاطر دار این معنی که در خدمت کجا گفتی. میگه اگر منو نبخشی عاقبت پشیمون میشی و افسوس میخوری. میگه یادت باشه که اینو من دارم بهت میگم، این خط، این نشون. و هرچی جلوتر میریم قضیه یکم بیخ پیدا میکنه. توی بیت 5 که حافظ میگه قدت گفتم که شمشاد است، بس خجالت به بار آورد. که این نسبت چرا کردیم؟ این بهتان چرا گفتیم؟ میگه قامت رعنای تو رو من به شمشاد تشبیه کردم و این تشبیه باعث شرمندگی شده. ناروا گفتم، اشتباه کردم. انگار یه کاری برای یکی انجام میدی بعد میگی بشکن این دست که نمک نداره. این مصداق بارزش همینجاست. و چقدر شیرین تو بیت 7 میگه که تو آتش گشتی ای حافظ ولی با یار در نگرفت، ز بد عهدی گل گویی حکایت با صبا گفتی. رو میکنه به خودش، میگه حافظ تو مثل آتش سوزان شدی، خودتو به هر آب و آتیشی زدی اما در یار اثر نکرد. دیدی بعضی موقع خیلی تلاش میکنی برای انجام کاری، برای مخصوصا برگردوندن یک یاری دوباره تو زندگیت، کسی که رفته. حالا با خوب و بدش کار ندارم، خیلی مثال عامیانه دارم میزنم، گرچه که این غزل از بعدی عرفانی بهش نگاه کنی و در ادامه خواهیم گفت، ولی مثالش اینجا جالبه، به دل میشینه. دیدی میخوای یکی رو برگردونی، پشیمون شدی از رفتنش، از کرده خودت پشیمونی. میگه خودتو به آب و آتیش زدی ولی در یار اثر نکرد. دقیقاً مثل این که از بیوفایی گل بری در گوش باد سخن بگی. وقتی که خزون میشه و گل میره از حال و روز زندگی و تو بیای از اون فراغ توی گوش باد سخن بگی، دقیقا مثل آب در هاون کوبیدن میمونه. ولی بیا بریم ببینیم که چی دستگیرمون میشه امروز. برای امروز من و تو چی داره؟ مگه میشه صحبت از غزل حافظ باشه و تو هم آماده باشی برای شنیدنش، گاردت باز باشه و جواب و سخن کائناتو درش پیدا نکنی؟ با من در ادامه همراه باش. پیام امروز اینو میخواد بهت بگه که میگه همفکری و مشورت با دیگران میتونه آینده‌ای درخشان رو برات رقم بزنه. خب شاید خیلی نگاه سطحی فکر کنی باشه به این موضوع که خب معلومه مثلا مشورت کردن چیز مهمیه، ولی واقعا اون فرایندی که توی مشورت کردن رخ میده رو اگر بدونی به چه صورته، میدونم تلاشم اینه که یه جوری بگم که قلاب بشه گوشه ذهنت، که بعضی موقع که ذهن قفل شده، بعضی موقع میبینی توی یک تله آدم گیر میکنه، توی یک انتظاری میری، به خودت میای 2 روز 3 روز یک فکری رو داری حمل میکنی، یک مشکلی رو داری با خودت یدک میکشی، ولی وقتی که حل میشه بعد میگی آخیش راحت شدم. ولی بعضی موقع لازم نیست 2 روز 3 روز، یه مدت این فکر رو حمل کرد، میشه خیلی راحت تر هم زندگی کرد. زمانی که با یکی مشورت میکنی یک سری از اتفاقات برات باز میشه، درگیری ذهنی داری، گره ذهنی داری. موقعی که برای یه نفر دیگه تعریفش میکنی مجبوری که اونو به شکلی واقعی تعریفش کنی. چرا؟ چون میترسی که مورد قضاوت اون شنونده قرار بگیری. وقتی که میای به صورت واقعی تعریفش میکنی، اون چیزی که هست یا نزدیک به اون چیزی که هست،
میبینی که قضیه خیلی هم پیچیده نیست، ولی چون توی ذهن خودت نگرش داشتی بهش شاخ و برگ دادی و میبینی از کاه کوه ساختی. این اولین اتفاقه. اتفاق دوم اینه که توی این مکالمه‌ای که پیش میاد با شنونده یک راهکاری به تو داده میشه که اصلا خیلی از اون راهکارا گوشه ذهنت هست، ولی ما دوست داریم از دهن یکی دیگه بشنویم و اون موقع است که میتونی یک تصمیم درست بگیری. حداقلش هم اگر کاری نکنی اون اتفاق با یک فیلتر از توی ذهنت عبور کرده و یکم سبکتر شده. پیام امروز منظورش همینه. میگه همفکری و مشورت باعث این میشه که آینده برات روشن‌تر بشه، مسیر برات واضح تر بشه. پس اصل مشورت کردن رو توی زندگیت رعایت کن. پیام میگه که دعای سلامتی همیشه با تو همراست و تو ایمن هستی. ازت میخواد که در همه حال حواست به دیگران باشه، در حد توانت بهشون کمک کن. کمک مالی نیست، بارها گفتیم. یک نظر کن به یک نفر، تو چشاش نگاه کن، دستشو بگیر و بذار بفهمه که داره درکش میکنی. امروز صبح داشتم با یک دوستی صحبت میکردم، متاسفانه داشت خبر فوت شدن پسرعمه‌شو تعریف میکرد که تو جاده تصادف میکنه، یک جوان 35-6 ساله. توی اون چند دقیقه‌ای که داشتم شنونده اون دوستم بودم که داشت ماجرا رو میگفت، بعد داشت از مراسم خاکسپاری میگفت، بعد داشت تشریح میکرد که شرایط به چه صورت بوده و چجوری گذشته. تو همون لحظه پی به بی‌ارزشی این دنیا بردم. صحبتاش که داشتم میشد بهش گفتم واقعا چقدر ماها درگیر یک سری از موضوعاتی هستیم، درگیر مسائل مالی، هرس خوردن، مشکلات خانوادگی بی ارزش، ولی مثلا تو یک چشم به هم زدن، تو یک اتفاق میبینی که ممکنه طرف مثلا جونشو از دست بده و دیگه نباشه. نمیخوام اینو بگم خاطرتون مکدر بشه، فقط اینو میخوام بگم که یکم به خودمون بیایم. واقعا در طی روز درگیر چه مسائلی هستیم؟ پی ببر به این جهان هستی که از روزی که اومده که معلوم نیست چه جوری بوده تا جایی که داره میره، یک قسمت ناچیزیش ما پا توی این جهان هستی گذاشتیم و مهمونش هستیم و میخوایم بریم. دیدی بعضی موقع وارد یک سفری میشی، وارد یک توری میشی، وارد یک هتلی میشی، چند روزی اونجا مهمان هستی، حالا مشابه اون، و سعی میکنی که توی اون تایمی که داری بهترین استفاده رو ببری، تو اون شرایط بهت خوش بگذره. این مصداق همین زندگی کردنه. خیلی از ما درگیر خیلی از عادتها، درگیر یک سری از روزمرگی ها شدیم. یکم به این موضوع بعداً فکر کن. در ادامه پیام میگه که مواظب صحبت کردنت باش که یه وقتی بهت ضرر وارد نشه، یه وقتی خسارت نخوری. خیلی از مواقع ما با صحبت کردنامون خسارت میزنیم به دیگران. پیام ازت میخواد که از لحظه لحظه زندگیت استفاده کنی، بدون که وقت طلاست. اگر جایی حق با توه، حرف درست رو تو داری میزنی، ولی در نفر مقابلت اثر نمیکنه، نگران و غمگین نباش. تو تلاش تو کردی، سهم و نقش تو انجام دادی. تقصیر از کلام تو نیست، تقصیر دل سخت اونه. براش دعا کن. موقعی که حضور نداره براش دعا کن، معجزه رخ میده. این بود پیام امروز. امیدوارم که این پیام فارغ از اون نیتی که داشتی یه جایی گوشه ذهنت قلاب بشه. شاید یه روزی در یک برهه‌ای سر یک بزنگاهی اون تصمیم درست رو بگیری. پوینده باشی و پایدار.